بسم الله الرحمن الرحیم. در ابتدای کار و شروع کار مهمترین قسمت کار شما انتخاب نام دامنه است. اما قبل از اینکه بخوام در مورد اینکه چطور یه دامنه خوب برای شروع کار انتخاب کنید، در مورد اینکه دامنه چی هست با شما میخوام صحبت کنم که بدونین اسم دامنه ها چیه و چه ماهیتی داره. بحث فنی حدودیشو براتون مطرح کنم در فایل های بعدی به صورت مفصل تر در مورد انتخاب درست دامنه و در واقع جریان دامنه ها با شما صحبت خواهم کرد که چه دامنه بر چه اساسی باید انتخاب بشه، پارامترهای انتخاب دامنه درست چیه، اینها رو برای شما کامل بیان خواهم کرد. دامنه ها توسط مؤسسه ثبت دامنه بین‌الملل یا ICANN یا آیکان بهش میگن اصطلاحاً مخفف، کار مدیریت دامنه ها انجام میشه و در واقع این مؤسسه دامنه ها رو در دنیا تعریف میکنه. دامنه 3 قسمت داره. اولین قسمت که معمولاً www هستش ماهیت دامنه رو بیان میکنه، چون ما غیر از www نوع دیگه از دامنه ها رو داریم که با هدفهای دیگه استفاده میشه. www یعنی World Wide Web، هدفمون در واقع نمایش به صورت وبسایتی هست. در بعضی از دامنه ها و اسم سایت ها هدفشون ماهیت نمایشی نیست، مثلا هدفشون فایل FTP استفاده میشه یا چیزهای دیگه، هر کدوم پروتکلاشون فرق میکنه، به اون کاری نداریم. معمولا تمام وبسایت هایی که داره استفاده میشه و مورد هدف ما هستش با www شروع میشه. البته الان در حال حاضر اکثر مرورگرها این W رو حذف میکنن و اسم بعدیشون میارن. بین این 3 قسمتی که دامنه وجود، چون گفتم از 3 قسمت تشکیل میشه، بین هر قسمت یه نقطه قرار داره. www. یا همون نقطه اسم دامنه، اینجا رو میگن اسم دامنه. و در واقع پسوند دامنه که میاد نوع دامنه و موضوع دامنه رو نشون میده در انتها قرار داره. پس ماهیت، اسم و نوع دامنه. این نوع دامنه ها متفاوته. همینجوری که شما میگین اسم های مختلفی در دامنه ها دارید. بعضی ها دامنه هاشون IR هست، یعنی مثلا برفرض aradbranding.ir، www.aradbranding.ir. این 3 قسمت دامنه ها هستش. اگر دامنه مثلا .com باشه، یه مدل دیگه هست www.aradbranding.com. این یه اسم دیگه هست. اسم ها چه فایده‌ای دارن؟ اسم ها برای این هستن که مثل یه نشانی هستن، مثل کد پستی هستن. هر کسی این اسم رو تایپ کنه به اون محلی که اطلاعات اون سایت نگهداری شده توسط تمام سیستم های مدیریت اینترنتی که در واقع همون که آیکان در واقع مدیریت میکنه ارجاع داده میشه. حالا پروتکل های مختلفی داره که چون خیلی تخصصی میشه من واردش نمیشم و هدف اینه که موضوع رو بشناسید. پس اگر کسی میخواد به جایی بره، آدرس میپرسه، میگه فلان محل، فلان جا، فلان آدرس، همه اون نقطه رو بهش نشون میدن. اسم شهر رو که میاری میدونه کجا هست و همه اون محل رو بهت نشون میدن. وقتی اسم دامنت هم بزنن، همه اینترنت شما رو به اون آدرسی که درسته ارجاع میده تا وقتی مخاطب میخواد شما رو پیدا کنه، سایت شما رو ببینه، استفاده بتونه بکنه و پیدا کنه آدرستون رو. نره سایت یه شرکت دیگه رو باز کنه، اشتباه نشه، بتونه دقیق باشه. از سال 2012 هم اسم‌ها غیر از انگلیسی فارسی هم قابلیت اینو پیدا کردن که به صورت فارسی هم راه اندازی بشن یا به زبان‌های دیگه، یعنی غیر از انگلیسی حروف دیگری هم میشود استفاده کرد، اما خیلی معمول نیستش. در دنیا معمولا انگلیسی استفاده میشه، یعنی تمام اون حروفی که نوشته میشه انگلیسی نوشته میشه. مثلا آراد برندینگ کاملا انگلیسیه، میتونستیم آراد برندینگ فارسی هم بنویسیم، اما خیلی معمول نیستش در دنیا. و در واقع اون پسوندها و خود نام دامنه همه با انگلیسی استفاده میشه. دامنه ها با پیشوندهای با نوعهای متفاوتی شناخته میشن. مثلا دامنه هایی که TLD یا Generic Top Level Domain یا همون در واقع اسم دامنه یا اسم نشانه هستش. بعضی موقع به اسم Global TLD یا در واقع دامنه های جهانی سطح بالا شناخته میشن. دامنه هایی هستن که به صورت عمومی مطرح استفاده میشن، مثلا .com. ما خیلی سایت ها رو شنیدیم، مثلا برفرض aradbranding.com، این یه اسمه و اون .comش یه پسوند GTL یا گلوبال هستش که در دنیا استفاده میشه. غیر از اینها پسوندهای دیگه هم داریم که گلوبال هستن،
مثل .NET که مخفف نتورک هستش، .com که کامرشیال هستش، .org در واقع گورنمنت هستش، .info که مخفف اینفورمیشن هستش و مشابه این حالا چند مورد دیگه هستن، ولی معمول ترین دامنه هایی که داره استفاده میشه این چند دامنه هستن که خیلی معروف در دنیا هستن و استفاده میشن و معمولا شما اگر بخواید سایت خیلی بهتری انتخاب کنید از این دامنه ها میتونید استفاده کنید. یه سری دامنه ها داریم که CTL بهش میگن، مثلا country top level domain بهش میگن، که دامنه هایی هستن خاصن، مثلا دامنه .ir aradbranding.ir به معنای این هستش که این دامنه توسط کشور ایران مدیریت میشه، اون آی‌آرش بابت اینه که کشور ایران مدیریت میکنه، یعنی دولت ایران تصمیم گیرنده این هست که این دامنه رو به کسی بده یا نده، این اسمو به کسی بده یا نده. اما دامنه های GTL دامنه هایی که آزادن، هر کسی از هر جای دنیا با هر تفکری با هر نوع ذهنیتی میتونه بگیره و هیچ محدودیتی در اختیار دادن این دامنه ها وجود نداره و همه در اون آزاد هستن و ما در واقع در استفاده از دامنه هیچ مشکلی نداریم. یعنی شما ایرانی باشین، آمریکایی باشین، هر جای دیگه دنیا باشین، هیچ فرقی نمیکنه، دامنه رو برای خودتون ثبت کردین، این اختیار رو دارین که ازش استفاده کنید و محدودیت در استفاده ندارید. پس دامنه ها شرایطشون به این صورت هستش و داره مدیریت میشه و میتونیم ازش استفاده کنیم. در آموزش‌های بعدی در مورد اینکه چطور دامنه‌ای باید انتخاب کنید و چه اصولی برای انتخاب دامنه داره برای شما صحبت خواهم کرد تا با موضوع کاملا آشنا بشید. امیدوارم موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.